تا حالا براتون سوال شده که چرا از عود و بخورات استفاده میکنیم؟ 90% افرادی که علاقه‌مند به بخورات هستن این رو نمیدونن چطور میشه که وقتی یک عود رو روشن میکنیم یا یک بخور رو در منزلمون دود میکنیم و اون رو استشمام میکنیم، استرس استرابمون کم میشه، عصبانیتمون فروکش میکنه، خیلی حال خوشی بهمون دست میده. استفاده میکنیم و از نتیجهش هم بهره میبریم ولی علتش رو نمیدونیم. ببین دوست عزیز، من امروز کامل بهتون رو توضیح میدم. شما هر نوع عود و بخوری که در نظر بگیری یک خاصیت داره، یک طبیعت داره. طبیعت یعنی سردی و گرمی اون، یعنی اون مزاج اون عودی که داری استفاده میکنی. مثلا برفرض کندر، لوبانزکر، مشک، عنبر اشهب، اینا همشون طبیعت گرمی دارن. وقتی که شما اون رو در منزلت استفاده میکنی، سردی مغز شما از بین میره و باعث میشه که شما خیلی حال خوشی به دست بده، در صورتی که شما اصلا نمیدونید. و اما خاصیت بخورات، خاصیت یعنی اون کاری که این بخور انجام میده. ببینید دقیقاً مثل گیاهان دارویی، شما وقتی یک گیاهی استفاده میکنید میره تو بدن شما یک کاری انجام میده. وقتی شما از این بخور استفاده میکنید یک قوه‌ای در اون نهفته، یک انرژی در اون نهفته که اون کار رو برای شما انجام بده. یعنی خلقت این بخور به خاطر این کار بوده. مثلا چند تا براتون مثال بزنم. برای چشم زخم شما چی استفاده میکنید؟ از اسفند استفاده میکنید. برای دفع انرژی منفی از چی استفاده میکنید؟ از بخور لوبانزکر استفاده میکنید. یا مثلا اگر بخواید رابطه مهرآمیزی تو منزلتون داشته باشید، از بخور صندل سرخ استفاده میکنید. خاصیت یعنی اون قوه‌ای که پروردگار در این محصول قرار داده و خلقتش به خاطر اون بوده. پس اگر ما از عود و بخورات استفاده میکنیم به خاطر اینی که از طبیعت و خاصیت اونها بهره مند بشیم. حالا دوست دارم تو کامنتات تو بهم بگی چه بخور و یا چه عودی استفاده کردی که خاصیت اون رو به چشم دیدی.